سلام، به آشپزخونه کوچولوی من خوش اومدین. من آرزو و امروز میخوایم با همدیگه 2 جور پاستای خیلی خیلی خوشمزه درست کنیم. مطمئنم که از این پاستا خیلی لذت میبریم. پس بریم سراغش. این پاستایی که میخوایم درست کنیم برای 3 الی 4 نفر کافی. قبل از شروع کارمون شیر و خامه و پنیر خامه‌ای و سس مایونز رو بیرون میذاریم تا به دمای اتاق برسن. خب اول میریم سراغ خورد کردن پیازمون. پیازمون رو خلالی خورد میکنیم، میریزیم توی مایتابه و سرخشون میکنیم. توی این فاصله که پیازامون سرخ بشه مرغامون رو خورد میکنیم. مقدار مرغمون حدوداً 100 الی 150 گرم سینه بدون استخونه. پیازامون که به این اندازه سرخ شدن مرغامون رو بهش اضافه میکنیم. من عاشق این صدای جلیز بلیز کردنشم. حالا آبمون رو میذاریم جوش بیاد. بهش یه مقدار نمک اضافه میکنیم. من 200 گرم پاستا ریختم، برای هر 100 گرم 1.5 پیمونه نمک میریزم. من دوست دارم پاستامون زرد باشه، پس به آبش زردچوبم اضافه میکنم. بهش یکم هم روغن پخت و پز اضافه میکنیم. درش رو میذاریم تا زودتر جوش بیاد. تا مرغامون سرخ بشه قارچامون هم خورد میکنیم. بذارین یه سر به مرغا بزنم. به نظرم به اندازه کافی تفت خورده. یکم هم بهش آب اضافه کنیم که بهتر بپزه. آب جوش اومد. پاستامون رو میریزیم داخل. یه سر دیگه به پیاز و مرغمون بزنیم. به به چه رنگی! خب بریم سراغ ادویه ها. زردچوبه، نمک، آویشن، پودر سیر، فلفل سیاه، فلفل قرمز و دارچین. خب یه کوچولو تفت میدیم و خاموشش میکنیم. یه دستی هم به دور و بر میکشیم تا پاستامون هم بپزه. خب پاستامون هم آماده شد. حالا وقتشه که بریم آب کشش کنیم.
بریم سراغ درست کردن سسمون. 2.5 لیوان شیر رو میریزیم توی مای تابه، زیرش رو روشن میکنیم. بهش 100 گرم خامه اضافه میکنیم، 140 گرم پنیر خامه‌ای، به اندازه 3 قاشق غذاخوری هم سس مایونز اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. این مرحله سس خیلی حساسه. سوش رو کم میکنیم یا خاموش میکنیم، به سرعت هم میزنیم. سعی کنیم تیکه های پنیر، سس و خامه به خوبی داخلش حل بشه. سس رو به موادمون اضافه میکنیم. دیدین چی شد؟ قارچا رو یادم رفت بریزم. اشکال نداره، جداگونه سرخش میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. البته که بعضیا کلا روششون اینه، یعنی قارچا رو جداگونه با سوی زیاد سرخ میکنن تا آب نندازه. ما هم این کارو میکنیم. یه مقدار روغن، قارچا رو میریزیم داخلش، نمک، آبیشن، پودر سی رو بهش اضافه میکنیم و با سوی زیاد تفتش میدیم. خب خیلی زود قارچمونم آماده شد. حالا اضافهش میکنیم به سسمون. حالا پاستامون رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. فقط حواستون باشه که آروم هم بزنین تا پاستاهاتون له نشن. حالا توش یه حبه سیر رو رنده میکنیم و یه تفت کوچولو میدیم. حالا قسمت هیجان انگیز ماجرا، پنیر پیتزا. من تقریبا 250 گرم پنیر پیتزا میریزم توش. مقدار پنیر پیتزا بستگی به ذائقه‌تون داره. من چون عاشقشم انقدر میریزم. واسه اینکه پنیرمون خوب آب بشه و حسابی کش بیاد، بعد از اینکه یکم حرارت خورد، پاستاها رو میکشیم روش تا خوب دم بکشه. پاستامون آماده است. این پاستا خوردن داره. خب حالا میخوایم با یه تغییرات کوچیک یه پاستای خوشمزه و متفاوت دیگه درست کنیم. یکم برگردیم به عقب. اینجا خوبه. تا اینجا پیاز و مرغمون رو سرخ کردیم. حالا بهشون 2 قاشق رب اضافه میکنیم. روبمون رو که یکم تفت دادیم، حدود 200 گرم قارچ بهش اضافه میکنیم. خوبیه این روش اینه که مرغامون با آب قارچا میپزن و مزه قارچا به خوبی به خورد و مرغا میره. ذرت میریزیم.
طعمی که از ترکیب این مواد به دست میاد فوق‌العاده است. موادمون رو هم میزنیم و درش رو میذاریم تا با سوی متوسط بپزن. سسمون رو مثل روش قبلی درست کردیم. حالا پاستامون رو و بعد موادمون رو بهش اضافه میکنیم. یکم هم بهش از همون ادویه‌های قبلی میزنیم. حبه سیرم توش رنده میکنیم. من همیشه سیر رو آخر غذا اضافه میکنم چون دوست دارم طعم و عطر تازگی سیر تو غذا بمونه. بازم قسمت خوشمزه غذامون، پنیر پیتزا. نیست اینو امتحان کنم. فقط شما نگاه کنین کش پنیر رو، یعنی ولم کنین همش رو میخورم. حتما درست کنین لذتش رو ببرین، واقعا عالیه، فوق‌العاده است. شما میتونین پاستاتون رو با هر چیزی که دوست دارین درست کنین، مثل زیتون، گوجه، یا مثلا میتونین به جای مرغ از گوشت استفاده کنین، یا حتی اصلا از گوشت یا مرغ استفاده نکنین و کاملا گیاهی درست کنین. از تغییر روش پخت غذاتون نترسین. هر مزه‌ای که دوست دارین رو بهش اضافه کنین و هر مزه‌ای که دوست ندارین رو ازش کم کنین. یه موقع‌هایی ما از یه غذا خوشمون میاد ولی از یه طعم یا یه مواد داخلش خوشمون نمیاد. چه اشکالی داره؟ اونا رو عوض میکنیم. اینجوری میتونیم از خوردن تمام غذاها لذت ببریم. آشپزی تکرار طعم هاست، اما هنر آشپزی خلق یه طعم جدید ولی خوشمزه است. اگه دوست دارین مدل‌های دیگه یه پاستا یا هر غذایی که دوست دارین رو درست کنم، زیر همین پست برام بنویسین. خوشحال میشم که منو توی یوتیوب سابسکرایب کنید و توی اینستا فالو کنید. لایک و کامنت یادتون نره.